ضرب المثل و مقالهای هندی. تخم باشد چوجه هم می شود. کاری با شتاب نتیجه خوب نمی دهد. قوه در یگانگی است. کمبغل را همه دروغگوی، نابکار و احمق می خوانند. درخت را از میوه اش می شناسند. ظرف چوبین را تنها یک بار بر روی آتش می گذارند. هر کس با پوست خودش فخر می کند. راجه چگونه؟ تابع آنش همان گونه. مار چگونه؟ مار بچه‌اش همان گونه. گاو از نینی شاخش را حس نمی کند. مرگ که نزدیک شد، سگ هم به معبد می شتابد. روی زیبا را همه می بوسند. کسی که مال دزدیده اش را می گیرد، او هم دزد است. از عکاس سگ‌ها فیلان نمی ترسند. در خانه نیم نان به از نان پوره غریبی. کاری مجبوری کردن به از بیکاری. سگ در کوچه خود پلنگ است. جنگ عید مرگ است. یک ماهی همه آب را لای می کند. تسلی را آگاه کردن به از آن را طبابت کردن. قرضها را دادن هم دولت است. پول و زمین و زن دشمنی را به میان می آورد. خار را با خار می گیرند. روپیه را جلب می کند.